توی پست قبلی ما چرخ‌های جلوشو برعکس کردیم که یه همچین بیروزدگی داشته باشه. چرخ انقدر بیشتر نمیتابه و گیر میکنه به بدنه. گلگیرش هم پاره شده و تناسب عقب و جلوش به هم ریخته. عقبش چاقه و جلوش اینه قیفه. پس ما واسه گلگیر عقبی یه گلگیر برای جلو تا ماشین متناسب بشه. حالا اولین کاری که باید بکنیم چیه؟ اینه که این تیکه رو ببریم. روشوی زیرش آهنه. رسم می‌کنم این تیکه الکی یه تست بزنیم ببینیم چی میشه. حس می‌کنم که داره میتابه. این طرف که اوکیه، یعنی سپر رو رد کرد. این سپر هم یاد ماشین درست کنیم. فقط مونده اینور. نزدیک اینجاست ولی اوکی. ببینیم سمت راست میتابیم. اینور گیر می‌کنه یا نه؟ حس می‌کنم لاستیکاشون با هم فرق دارن. خب گیر کرد. پس بعد اینورم ببریم. اینم از این گلگیر. حالا نوبت بگیرن گلگیر دوم. حجم خاک رو نگاه کن داخله. چجوری انقدر گل رفته تو اینجا؟ وای. یه تست برای سمت راست ماشین. بله چه فرمونی میگیره ای جان. اینم یه دونه جارمه دیگه. چرا من از اینو درست میکنم؟ توی مرحله دوم شما باید سابسکرایب کنید پیج من، چون 50% کسایی که ویدیوهای منو میبینن ساب نکردن. اما مرحله سوم صاف کردن این گلگیره و اسکن کردنش توی نرم افزاره. مثل دقیقاً پستای قبلی. دقیقاً مثل 500 تا پست قبلی که توضیح دادم باید اسکنش کنید. همون شکلیه، هیچ فرقی نکرده. واو سو کول، بسیار خنک. و این چیزی شد که ما گرفتیم و حتی دستکشام هم روش مدل شده. پشمام. ولی شیشه رو نمیتونه مدل کنه. حالا جایی که خواستیم شیشه رو مدل کنیم دقیقاً بهتون میگم باید چیکار کنیم. و اگه بخواید بدونید که چجوری اینا رو من مدل کردم، فقط با گوشی‌های 12 به بالا 13 14 که سنسور عمق سنج دارن این اتفاق میفته. و توی اپ استور گوشیتون اگه سرچ کنید، چون خیلی‌ها پرسیدن، سرچ کنید که 3D اسکنر یا عالمه نرم افزار براتون میاد که خیلیشون رایگان. حالا بعد اینو که گرفتیم بکنیمش توی نرم افزار، بریم تو کارش. و بوم اومد توی نرم افزار. حالا طراحیاشون ولی انصافا چه چیز خفنی ها. خدایا نگاه کن دو درش کردیم اصلا عین داد شده. و اما بحثی که هست من هیچ ایده ای ندارم. بعد چیکار کنیم؟ فرانت اسپورت فندر چیز خاصی نیاورد که اینا که همه معمولی و گردن. حالا که گوگل کمکمون نمیکنه از شهود خودمون استفاده میکنیم. ببین کاری نداره دیگه. ما یه گلگیر میخوام. ما این که گلگیرمون مشخصه یه دونه همین شکلی میخوایم. جلو چقدر داغون ماشین کثیفه پشمام. توی همین سبک منتها کوچولوتر. خب فرم هودیش مشخص شد. دقیقاً مثل گلگیر عقبی باید بتراشیمش تا فرم خاص خودشو بگیره. خیلی‌ها پرسیدن چرا از فایبر گلاس استفاده نمی‌کنی؟ فایبر گلاس و فوم باید وایسی اونجا 6 روز بتراشی. من اینو یه روزه میسازم برات. و دو اینکه فایبر گلاس می‌خوای بسازی قرینه بودنش داستانه، چون با دست داری میتراشی و ابزارهای دستی می‌خوای. ولی این خروجی نرم افزاره و هر کاریش بکنی اینور اونورش قرینه است. و دو اینکه کدوم آدم عاقلی میاد اول با گل یا فوم بتراشه، بعد فایبر گلاس قالبشو بگیره، بعد فایبر گلاسو بریزه، بعد فایبر گلاسو بیاد پیچ کنه. کاری مستقیما گلگیر می‌سازی نصب می‌کنه گلش کار. شاید باورتون نشه من یادم رفت به تصویر بکشم. یه ساعت دارم طراحی میکنم و این چیزی بود که من طراحی کردم. یه ساده ترین حالت ممکن اینه و همخونی اوکی نسبت به گلگیر عقب داره و ساختنش ساده است. میشه خیلی راحت و سریع ساختش و نصبش کرد. این گوشه اگه نگاه کنین جای چراغ من در آوردم چون که پوشیده بود روش. دیگه بقیه‌اش اوکی دیگه. اینجا هم که تو خالی باشه در باز میشه. یه دونه مکعب اینجا گذاشتم تو خالیه. این بعداً به کار میاد. حالا بهتون میگم. این فقط یه گلگیر خالی نیست. یه چیز دیگه قراره بیاد روش. من الان جای اونها رو دارم میذارم. و نظرتون چیه؟ یه چند تا هواکش هم اینجا بذار. این شکلی اگه نگاه کنید اینا شد، اینا کات میخوره، بعد با انگشت اینجوری میاریمشون بیرون. بخوام مثال بزنم دقیقاً مثل کولر آبی میشه این پرهاش اینجوری زده بیرون. حالا اگه مردی به اینو با فایبر گلاس درست کن نمیشه داداش. یه کار جدید بال دارم انجام میدم. این کنارهاشو اینجوری سوراخ زدم. بعد اگه بتونم توری یا مش پیدا کنم از داخل نقطه کنم خیلی جالب میشه. ولی خب برای این کار اول باید اینا رو ما اکسترودش اوکی کنیم و کات بخوره. بعد از اینکه کات خورد و این نقشه رو گرفتیم، اگه به ماشین خورد و اوکی بود از داخل یه سری توری میذارم باحال میشه. بچه‌ها اسم می‌کنم گلگیر جلو خیلی سرتر از گلگیر عقبه. توی گلگیر عقبی انقدر چیز نبودم، وارد نبودم. فقط می‌خواستم گلگیر رو بسازم. ولی این یکی یه 4 تا طرح بهش اضافه کردیم. شاید باورتون نشه و یکم براتون عجیب باشه ولی این نقشه نهایی گلگیر ماست. بچه‌ها انقدر باهاش حال کردم می‌خوام یه نمونه با پرینتر سه‌بعدی ازش بسازم. کوچولوی انقدر. ماشین که کامل شد حتی نمونه کاملش هم میشه با پرینتر سه‌بعدی ساخت. فکر کن آردیم انقدره. خیلی بالا نه؟ فایلاشو درست کردم. یه نمونه کوچولو ازش 2 ساعت و نیم طول می‌کشه.
خودش زده 2 ساعت و 23 دقیقه طول میکشه که این گلگیر رو به صورت پلاستیکی بزنم. منم اون لحظه‌ای که برشکاری انجام میشه بیارم نقطهش کنم زمان میگیرم ببینم چقدر طول میکشه. ببینم این میتونه مسابقه گذاشتم و دستگاه پرینتر سوادی. آخه این لولا استفاده‌ای چه مسابقه‌ای بودیم. حالا توی این مرحله باید ببینیم اندازه‌هایی که انجام دادیم درست هستن یا نه. خب اینو میذاریم روی اینجا و میبینیم که تقریبا اندازش واقعیه و میشینه روی ماشین. حالا که توی این مرحله یه دونه مدل داریم که اندازه‌اش هم واقعیه، روی هر کدوم از این پارت ها باید ورق کاری کنیم و ورق روش بکشیم. بعد ورق هایی که خم هستن رو صاف می‌کنیم و این صاف شده رو به دستگاه میدیم، میبره، بعد دوباره خمش می‌کنیم و جوشش میدیم. به اینجا رسید و 51 دقیقه طول کشیده. 2 ساعت درگیر بودم و این نقشه‌هاش این رنگی رو باید بریم بسازیم. 2 ساعت و 25 دقیقه هم طول کشیده. اینم به اینجا رسید. 2 ساعت و 40 دقیقه طول کشید. حالا ببینم من نمونه واقعیش چقدر طول میکشه بسازم. واو چقدر قشنگه. بارون زده و من اطلاعات ریختم روی رم. حالا دقیقاً مثل 500 تا پست قبلی بریم بدیم به آقای یاوری ببرش. بریم که ببریم. اینجا ترتیب برش مشخص میشه. 1 2 3 که از کجا ببره به کجا بره. همه این ورق منه و از اون گوشه داره شروع میشه. این قسمت بالایی بود. اول قسمت‌های داخلیشو در میاره برای اینکه ول نشه قطعه کلی. بعد دورشو میبره و مثل سمت راستی کامل در میاد. نه دورشو برید الان دیگه کامل میاد. خب این همه قطعات شد. باورتون میشه این دو تا گلگیره خیلی خودم خیلی حال میکنم که یه مش ورقه ولی وقتی جوش میخوره و قبلش طراحی شده تبدیل میشه به یه گلگیر. چطور ممکنه؟ ساعت 6 بعد ظهر گلگیر پلاستیکی درست کردیم، طراحیش کردیم، ورقا رو بریدیم. الان میخوام همین خورده توری بخرم. فردا دیگه درگیر ساخت و نصب و رنگکاریش. چقدر شد آجی؟ 20 تومن این توریه شد. 750 پول این قیچیه شد. 5 6 روز گذشته بالای 3 4 میلیون فقط ابزار خریدم. تازه برای ماه دیگه بعد دریل شارژی و میلی فرز شارژی هم بگیرم. اما هر کدومش 3 4 میلیون پولشه. خب این یکی بیاریم یه تست بزنیم. امیدوارم خرابکاری نکرده باشم و بهش بخوره. ما که اصلا گلگیر نخواهیم داشت. این زمانیه که تو به در بزنی. ما اصلا میذاریمش اینجا. خوبه، شابلون خوبیه، در کل شاسی کارمون رو نگه میداره تا اینجا. من یه چیز دیگه فهمیدم. این گلگیری که ما درست کردیم برای الانی که من میخوام برم جوشکاری کنم خیلی کمکم میکنه. از روی این نگاه میکنم به جایی که بخوام از روی لپتاپ نگاه کنم. ولی لپتاپم میبرم چون فقط یه طرفه. اون یکی طرفشو من ندارم. دستکشمو باید ببرم. لپتاپم، دوربین و پشه‌بند. کابینت سازی ما داریم میاییم. بله مرسی. نه این خطا افتاده اینجا، نه این مربع اینجا خالی شده. این قطعاتی که هست اینا باید به هم دیگه جوش بخورن و خم و زاویه‌اش اوکی بشه که بشه این. اون قسمت بالاییش بود من جوشکاری کردم و نتونستم فیلم بگیرم ولی لبه کارو نگاه کن خیلی خفن. حالا این دوتا رو که این پایینی است باید وصل کنیم به این. اینو به این وصل کنیم. الان برات وصل کنم ببین. جوش خورد و این شد. حالا این پارتو باید به این پارت وصل کنیم و اینم بزنیم پشتش و اینم کار نهایی البته بدون نگهدارنده پشتی. باید پشه‌بند اول جوش بدیم به این بعد اینو جوش بدیم اونجا. خب این شد اگه پیدا باشه و پشت کار این شکلیه. من توریه رو نگه داشتم. حالا باید توریه رو ببریم. این پشت کاره که این ورش دقیقاً اون توریه که ما می‌خوایم رنگ بشه خیلی خوشگل میشه. اونجا وصل کنیم. به نظرم بریم تست کنیم یا مثلا یکی هم بسازیم. اینم قطعات گلگیر بعدی که من قرینه‌شو باید بسازم. بچه‌ها این گلگیر دوم من یادم رفت زیاد براتون فیلم بگیرم. البته که هیچ فرقی با گلگیر قبلی نمیکنه، فقط برعکسش. بسازیم و بریم نصب کنیم. گلگیر گاد توی قبلی من اول نقطهش کردم بعد بریدمش، دیدم کار اشتباهی. اول میبریم بعد نقطه میکنیم. بریدنش هم این شکلیه که میذاریش رو اینجا میبری شاید باورت نشه. خب اینم قشنگ میذاریم روی اینجا. به وسیله این خالی نمیشه نقطهش کرد چون که جوشش باز میشه. بعد دیگه اینجوری بذاری روش میزونش کنی بعد دوکش تمام. این دو تا گلگیری شد که ما داریم. فقط بریم خونه نصبش کنیم. قشنگ اندازه 206 طول گلگیر اندازه عرض 206. اوکی. حالا نکته جذابش اینه که 1 ساعت و 41 دقیقه طول کشید. دستگاه 2 ساعت و 50 فکر کنم این گلگیر رو زد. من دو تاشو توی 1 ساعت و 41 دقیقه درست کردم. فایبر گلاس ببینم کی میتونه توی 1 ساعت و 40 دقیقه گلگیر درست کنه. مجموعاً توی 2 روز کلا پروژه رو جمع کنه. معامله خوبه بهش نخوره. دو تا هم ساختیم با هم. وای وقتی که اینجور جا میرسم که مثلا فاصله تا اینکه بفهمم این بهش میخوره 3 ثانیه است. خب یه استرسی میگیرم تو همین 3 ثانیه. دست و پام میلرزه. پست کن.
گیرتون چه صدایی بود؟ حال کردی؟ ناموسن مال من بود که نداشت. الان یه سری میان میگن کار درسته ها ولی سلیقه نداری. داش با این امکاناتی که من دارم با این پولی که من ندارم همینم نمیشه درست کرد. باشم کیو دیدی تو ایران همین چیزایی بسازه؟ همه میگن ما بلدیم، ما هیچکی نمیسازه. فقط میگن همه بلدن، همه واردن، همه اوکی ان. جواب ابزار نازنینم. بعد رفتم این چند تا منتر خریدم، خیلی باحال. دریل درست کردم آخرش. که انقدی سیم ازش بریدم اوکی شد. از این بالا راحت میتونیم میزونش کنیم چون دقیقاً خطش خط گلگیره. من اینجاش نمیدونم چرا این شکلی شده. کمون هم مهم نیست. با دو تا پیچ وای میسه. یه دریل شارژی حتما میگیرم مهمه. حتما. یکی بشمار. 3 تا. این اصلا در باز میشه. یس. ولی اون گلگیره وله، اون گلگیره رو باید ببندیم. یه دونه هم زیر بزنیم حل میشه دیگه. اصلا وای میسه. مشکل نداره. بالاخره این سپری که آویزون بود اینجا با یه دونه پیچ الان درست میشه. اینجا باید بیاد پایین‌تر یکم. الان دیگه داره رخ میگیره. قبلا اینجوری تخت بود کنارش. بدنه ماشین رو بکن اینجوری تخته. ولی الان نگاه کن چه شکلی شده. این تیکش زده بیرون، میره تو در، دوباره میزنه بیرون. روی درم میشه اینجا رکاب زد. یعنی مثلا از اینجا یه رکابی بیاد این شکلی پایین که پر کنه. ولی انصافا خیلی خفن شد. یکم اینجا میزون نشست. البته من خودم یه خورده با فاصله گرفتم ولی فاصلهش انقدر نبود که دست بره. خب فکر کنم این نشسته. یعنی اینجا رو من باید یکم ببرم، فکر کنم میزون شه. یکم درست شد. یه خورده اینجاشو بریدم من. نشست روی کار. نکن میزون تقریبا اوکی دیگه. از شر این گلگیر مسئله خودش راحت شدیم. این زیر خیلی بهتر از اون یکی بود. من ماشین ضربه داشت، یعنی اینجا این لبه کار میزونه به گلگیره، ولی اون یکی خیلی عقب‌تر بود. بالا رو زدیم، این پشتم زدیم، درم باز میشه، هیچ مشکلی نداره. همش باید مشکی مات بشه ماشین، ولی برای رنگش هم برنامه دارم اون فعلا همش مشکی مات میشه، بعد روش ممکنه رنگ بخوره اگه بودجه‌مون ته نکشید و عمری بود. و من نمیدونم، ماشین خودم دارم هزینه میکنم، حالا درآمدش هم کاری نداره، میره تو جیب خودم. یه سریای وسط چی میگن داداش نکن فلانش کن اینجوریش کن، برو خود ماشین بگیر. این هم ماشین اسقاطی، تا دیروز همه رو داشتن اسقاط میکردن، حالا ارزشمند شدن. البته بچهای یوتیوب اصلا اینجوری نیستن، همشون حمایت میکنن چون میدونن محتوای خوب درست کردن حسودی هم میاره. یه رنگ شد، چه باحال شد. سفیدم میموند خوب بود، ولی خب همش رنگ شد. نگاه کن این پوسیدگی‌ها. یه ماشینی که داشت اسقاط میشد، یعنی دیگه داشت نابود میشد و ببین چیکار کردیم. ولی خداییش ما ایرانی‌ها، ما که مثلا داریم یه محتوا رو نگاه میکنیم، مثلا من خیلی کامنت بد میگیرم. اگه دیدید بعضیا واقعا نمیدونن و دارن چرت و پرت مینویسن، ممکنه من بیام بخونم افسرده بشم، بگم نگاه کن ما رو چقدر زحمت میکشیم چی بهمون میگن. خودتون تو کامنت توجیهش کنید. بعضی واقعا نمیدونن که مثلا این یه شغله و من الان شغلم اینه. بگم مثلا دیوونه و واقعا از اون موقعی که من آردیو شروع کردم اصلا خیلی بد بهم نگاه میکنن، در صورتی که ما مهندسی خوندیم و کارمون طراحیه، ولی به چشم بد بهمون نگاه میکنن. این اصلا خوب نیست توی کشور، حالا نه فقط برای شغل من، خیلی دیگه اصلا همینجوریه. فقط یه دستمال از بهش بکشم تمیزش کنم، ماشین خیلی کثیفه، اینکه باتریش خوابیده. دارم مجوزاشو میگیرم که بتونیم راحت بیارمش بیرون، چون از اون موقعی که جفت چرخ شد و من یه ویدیو رفتم ازش گرفتم دیگه بیرون نیاوردم. نه اینکه فقط بحثم این باشه که مثلا ماشینو بخوابونن و اینا، چهره عجیب غریبی داره، مثلا ارزش زیاده، لبای تیز و برنده زیاد داره، نمیشه اومد همه جا باش بیرون. بهتره که مجوز داشته باشیم، قبلش اعلام کنیم که آقا ما فلان روز فلان ساعت میخوام باش بیام بیرون. خودش تری داره، نگاه کن. خفنه. یه دستمال بهش بکشم، رینگاش هم باید تمیز کنم. نانوه آبگریزه. پشمام به این قضیه نگاه نکردم. این چرخ‌ها چقدر فاصله دارن، چه رخ باحالی گرفت. اگه گارد نباشه خیلی باحال میشه. یکم کج و کوله است، ماشین ضربه داره. خودم هم ضربه زدم بهش تو قسمت اول. خب ماشین به اینجا رسید، متناسب‌تر شد. یه چند تا نکته من در مورد گلگیراش بهتون بگم. خب میتونست فانتزی تر باشه، ولی طراحی این ماشین مال 1990 توی هر سالی ما یه سبک طراحی داشتیم، مثل مد لباس. خب سبک طراحی اون موقع این بود که کنار در صاف بود، یه فرو رفتگی، یه دونه خط خم، اینجا همین، دیگه چیز دیگه نداشتیم. خب اینم که می‌بینی گلگیرا رو من انقدر ساده طراحی کردم چون به یه ماشین ساده گلگیر فانتزی نمیاد. یه دونه خط اینجا داره، حالا این روبروی اون نشد، ولی اون یکی این خط اومد توی این گلگیر و رفت عقب. خب دوباره خط دوم که این باشه روبروی زه بود تقریبا، که من توی این یکی هم رعایتش کردم. و دوباره این تیکه کوچولویی اندازه اینجا بود. خب یه کسی که میخواد تیونینگ کنه، بدنه رو تقویت کنه یا اصلا کلا قیافش عوض کنه، رو سبک خود ماشین باید بره جلو. که البته سبک من همینه که یه خورده عجیب غریبش کنم. اینم نمای پشتش، من نمای پشتش رو واقعا دوست دارم، ولی کاش
روی ماشین سالم‌تر این اتفاقا میافتاد، ولی من برنامه‌ام اصلا این کار نبود. برنامه‌م اصلا برای این ماشین یه چیز دیگه بود. خب ما تست کردیم دیدیم اگه لوازم بسازیم بیشتر ویو میگیره و کلا اصلا برنامه‌اش عوض شد. لوازم درست کردم. اگه میدونستم میخوام یه ماشینو این شکلیش کنم، یه آردی بهتر میگرفتم، حداقل جلوش اینجوری کج نباشه. و این نکته دیگه هم بهتون بگم، نگاه کن این پروژه اول منه، نگاه کن درزا رو اینا که من درست کردم، مثلا اینجا خراب شد، میزون به چیز نشست، به بدن نشست، ولی این یکی نگاه کن کار دوم منه، به جز این اتیکش که باز شد، نگاه کن خطا رو، یعنی یه بتونه نازک توی این بخوره اوکیه که من این کارو خواستم بکنم، ولی خب از زودتر پستمو ببندم. کاپوتش یکم موج داره، میشه یه چند تا قطعه روی کاپوتش درست کرد. یه سری برنامه‌ها دارم ولی جلو اصلا بهتون نمیگم، چون خیلی از برنامه‌ها رو میخوام پیاده کنم، به خاطر همین جلو اصلا نمیگم. هر چیزی که هست رو ببینید. الان این رنگا رو رنگ کردم، یه خورده این اسپری انگار رنگش می‌کنی الانش خوبه، ولی نگاه کن بعد از مرور کهنه میشه رنگش. ما حس می‌کنیم کهنه شده یا کثیفه، ولی خب کهنه میشه. خوبه به این ماشین میاد که کهنه است، ولی در کل یه کسی مثل منی که تحصیل کرده، جلو دوربین میاد و داره کار انجام میده، هواشو داشته باشین. چرت و پرت اگه یکی داره تو کامنت میگه توجیهش کنیم، که چون این کار یه کار جدیدیه و منم دارم برای اولین بار انجام میدم. قید خیلی چیزا رو زدم، خیلی چپ نگاه میکنن، حرفای بد بهم میزنن و اینا، ولی خب من برای دل خودم دارم انجام میدم و شغلم اینه. در کل اینو میگم، فردا اگه یکی دیگه مثل من اومد شروع کرد، زتی نزنن تو ذوقش، بعد و بیرا بهش بگن، طرف ناامید بشه. من خودمم با این همه هارت و پورتم و علمم و چنل و پیج و فلان و کار و اینا، بعضی موقع واقعا کامنتا رو میخونم مثلا میگم بابا ولش کن، من هزار جور دیگه میتونم کار کنم پول در بیارم، چه کاریه بیام مثلا جلوی دوربین محتوا تولید کنم. یه باتی بکنم، یه خورده جابجاش کنم، بعد درزو نگاه کن، ببین این گلگیر خودمو قشنگ اومده روی لبه گلگیر قرار نگاه کن چقدر میزونه اینجا، واقعا با این تیکش حال کردم. یه چند تا نکته در مورد گلگیر، ببین اینجا مثلا من نمیدونم گلگیر رو صاف بیارم پایین این شکلیش کنم، کجه، گلگیر عقبم کجه، کلا ماشینا رو نگاه کنید یه مقدار اینجاشون کجه. چرا اینجوریه؟ یه سری زوایا هست بهش میگن زوایای شیب زنی، که حالا 15 درجه 14 درجه هر ماشینی بسته به خودش و کاربریش یه زوایای شیب زنی داره، که اگه نگاه کنی جلوی ماشین یه سمت رفته به سمت بالا، عقبش هم اینجوری صاف اومده و رفته به سمت بالا، برای اینکه گیر نکنه. جایی که میخواید برید تپه و اینجور جاهاست عقبش نگیره، جلوش هم نگیره. وقتی که دارید به سمت جلو میری، جلوش که نگرفت هیچی، میره جلوتر، اینجوری میخواد شیب بزنه، عقبش نیاد بزنه گیر کنه. کلا برای این چیزاست. ولی این قضیه توی بغل ماشین هم ست میکنه. فرض کن یه سنگ انقدی اینجا باشه، خب اگه گلگیر بیاد پایین میگیره به گلگیر، ولی چرخ بیرون تره، ناهمواری‌ها رو پر کنه و نگیره به بدن این ماشین. من این اصلا رعایت کردم توش و باید رعایت کنی، نمیشه رعایت نکرد. اگه رعایت نکنی کلا ماشین نمایشی و کانسپت میشه، یعنی نمیتونی جابجاش کنی. حالا اینم ما نمیتونیم زیاد جابجا کنیم، چون این چیزایی که من براش درست کردم، اسپیسرایی که من درست کردم، یه تکون بیاد کلا سیبکاش در میاد. مثبت قرمز توی ماشین همیشه همینجوری بوده، الان میخوره مثبت. یه ماشینی مثل این به پمپ بنزینش راه افتاد که باتریش خالی بوده و میخواد استارت بزنه، بهتره ماشین اول که دارید ازش برق میگیرین روشن کنید، چون فشار میاد به باتریش. دست منفیش کنده شد، واقعا نیاز داشتم یه دور باش بزنم. آجی فیت اینو باش بری کافه، چه فرمونی میگیره، چرخاش درست شد. مشکلی نداشته چرخاش، هم استرس دوربینا رو دارم، هم ماشین هم پلیس ها. ولی سواریش اوکیه، با اینکه کلا چرخاش رو دستکاری کردیم سواری اوکی داره، مشکلی نداره و خیلی نرمه. پهنای ماشین بیشتر شده، اسمانم نرمه، جلو اصلا مهم براش نبوده، ماشینه دیگه، ماشین معمولیه. چقدر سواریش فرق کرده، یعنی کشتی شده، خیلی آروم تلو میخوره ماشین. عاشق این ماشین شدم، دلم میخواد هر روز صبح باش برم کافه. چقدر حال میده. مرسی که تا اینجا اومدید. من دیگه دور میزنم میرم خونه، احتمالا یه باتی براش بخرم یا یه شارژر باتی براش بگیرم. خدا تومنم پولمون میشه. حس وصف‌ناپذیری داره با این ماشین میای بیرون، انگار همه قدرت دنیا رو بهت دادن. کلا 60 میلیون خریدم، 50 میلیون 40 میلیون هم خرجش کردم. چقدر شده با این ماشین 110 تومانی همچین حس حالی بگیری؟ واقعا ملکه است. که درش باز نمیشه.
شدیم. خدافظ.